سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام در مورد یک بیماری بسیار مهم و شایع صحبت بکنم که خیلی وقتها ازش بیخبرید. خلط پشت حلق و سینوزیت. ویدیویی که خیلی میتونه کمک بکنه به جلوگیری از سردردها، جلوگیری از عفونت ریه و بیماری‌های آلرژیتون رو هم میتونه بسیار کمک کنه برای بهبودی اون. عزیزان، سینوس یعنی حفره. در ناحیه پیشانی یک انسان و اطراف بینی و گونه ها تمام این قسمت استخوان جمجمه حفره هست و زمانی که هوا وارد این میشه داخل حفره ها گردش میکنه و این حفره ها این رو بهش میگن سینوس ها. زمانی که عفونت یا التهاب ایجاد میشه یک ایت بهش اضافه میشه سینوزیت و در اصطلاح پزشکی هر جا ایت بود میشه التهاب اون بخش، مثلا آپاندیس آپاندیسیت، مننژیت. پس عفونت و التهاب در این قسمت در واقع پیشانی و اطراف بینی رو بهش میگن سینوزیت. خب چطوری ایجاد میشه؟ چه نشانه ها داره و چه علائمی داره و روش درمان به سادگی امکان پذیر هست. نشانه های سینوزیت چی هست؟ نشانه سینوزیت چند تا نشانه داره که شما زمانی که در فصل سرد هوای سرد به پیشونیتون میخوره یا اینکه میوه سرد یا اینکه آب تگری یا بستنی میخورید احساس درد در ناحیه پیشانی دارید. این درد در ناحیه پیشانی نشان از یک التهاب درونی به نام سینوزیت هست. بعضی وقت سینوزیت خفیف هست و ممکنه شما سردرد نشید ولی احساس میکنید همیشه خلط پشت حلق دارید. عزیزانی که خلط پشت حلق دارن یکی از علتهای عمده و مهم اون بحث سینوزیت هست. یا اینکه کسایی که موقع خواب تنفسشون دچار مشکل هست، ناحیه در واقع سینوس ها التهاب داره. و یا اینکه دهن باز نفس میکشن موقع خواب و دهنشون خشک میشه. چرا؟ به خاطر که این ناحیه در واقع مسدود هست و یا اینکه ملتهب هست و عبور و مرور هوا از ناحیه بینی خوب انجام نمیشه. و دو نشانه دیگه هم داره سینوزیت. گاهی وقت باعث بوی بد دهان میشه. چرا که این خلطی که در اینجا ایجاد میشه، این خلط در واقع متعفن میشه، عفونی میشه و وارد حلق میشه، از پشت وارد حلق میشه و باعث بوی بد دهان میشه. یا اینکه روی صدای شما اثر میکنه و صداتون رو نارسا و نازیبا میکنه. خیلی وقتا به محضی که شما با فرد صحبت میکنید متوجه میشید که صدای فرد دچار یک گرفتگی خاصی هست که این هم یک سینوزیت خیلی وقتا کهنه و اصطلاحاً مزمن داره. عزیزان، از دیدگاه طب سینوی و طب کهن ما خلطی هست به نام خلط بلغم. این خلط بلغم شبیه سفیده تخم مرغ هست و در بدن وظایف مختلفی رو داره که به صورت نرمال خیلی کمک میکنه به رطوبت دهی تن، به زیبایی و وظایف خوبی داره که وقتی شما نفس میکشید هوا رو گرم میکنه و مرطوب میکنه و هوای گرم و مرطوب وارد ریه‌های ما میشن. مثلا این یکی از اون وظایفی که این خلط در حالت عادی در سینوس ها تولید میشه به میزان کم و به صورت طبیعی. به چند تا دلیل این خلط افزایش پیدا میکنه و وقتی زیاد از حد میشه زمینه رو برای رشد میکروب ها فراهم میکنه که در این ناحیه عفونت ایجاد میشه. چرا افزایش پیدا میکنه؟ به این دلایلی که خدمت شما عرض میکنم. خلط بلغم یه خلط سرد و تر هست و در اثر مصرف بی‌رویه بعضی از غذاها در بدن ایجاد میشه. مثلا افرادی که خیلی لبنیات استفاده میکنن اینها خلط بلغم درونشون زیاد میشه، در بدنشون زیاد میشه. یا ترشیجات یا مرغ یا قارچ یا غذاهای سرد و تر زیاد استفاده میکنن یا آب همراه غذا میخورن، این خلط در بدنشون زیاد میشه، تولیدش در واقع زیاد میشه و این خلط در ناحیه سینوس ها شروع میشه به ترشح و ایجاد خلط پشت حلق میکنه.
علت بعدی که خلط بلغم در ناحیه سینوس ها افزایش پیدا میکنه سرما هست. زمانی که افراد گرم و سرد میشن، مثلا حمام میرن میان و بعد میرن وارد هوای سرد میشن، یا اینکه حتی در مناطق گرمسیری زندگی میکنن ولی به خاطر کولرهای ماشینشون که خیلی سرد و خنک هست، این پیشونی افراد در معرض این باد خنک که قرار میگیره، این ناحیه شروع میکنه به در واقع تجمع خلط بلغم و خلط بلغم زمانی که سفت میشه و از اون حالت رقیق بودنش خارج میشه و سفت میشه، ایجاد التهاب و درد در ناحیه پیشانی و اطراف بینی رو باعث میشه. بریم سراغ درمان سینوزیتی که خیلی ها رو کلافه کرده و درمان نمیشن چون درمان اصولی رو انجام ندادن. روشی که همکارای ما انتخاب میکنن برای درمان استفاده از آنتیبیوتیک و یا چرک خشک‌کن‌ها هست که این چرک خشک‌کن‌ها متاسفانه خلط بلغم رو خشک میکنه، چسبناک میکنه، مثل در واقع غذایی که ته قابلمه میگیره چسبناک میشه و میچسبه به ته قابلمه، همچین حالتی پیدا میکنه و به صورت مزمن در میاد. پس برای درمان عزیزان به هیچ عنوان نیاز به آنتیبیوتیک ندارید. آنتیبیوتیک ها و چرک خشک‌کن‌هایی که استفاده میکنن شاید به صورت موقت اثر درمانی داشته باشه، اون خلط رو سفت و خشک میکنه و اثر موقتی در درمان شما احساس میکنید، ولی به محض که مجدد بعد از یه مدتی در معرض هوای سرد قرار میگیرید میبینید دوباره عود میکنه و برگشت پیدا میکنه. به خاطر همین خیلی ها میگن ما ساله که سینوزیت داریم، ولی با این روش 2 هفته‌ای ما شما میتونید کاملا مشکلتون رو برطرف کنید. اگر ویدیوی ما رو برای دوستانتون شیر بکنید خیلی ها استفاده خواهند کرد و ما از شما ممنونیم. و کامنت های بسیار زیبایی که شما میفرستید از شهرهای مختلف، لطف بکنید اسم شهرتون رو بنویسید برای ما، به ما انرژی میده که ما کارمون رو پرقدرت ادامه بدیم و درمان‌ها و تجربیاتمون رو در خدمت شما قرار بدیم. شما میتونید با این روش‌هایی که میگم خدمت شما به راحتی برطرف بکنید این خلط رو. و این خلط در 4 رنگ هست که ترشحات پشت حلق افراد دارای 4 تا رنگ هست که این 4 رنگ رو ما در یک ویدیوی خلط پشت حلق رو پاک کن که بیش از 500,000 بار در یوتیوب دیده شده، اونجا بهش مفصل اشاره کردیم. دوست داشتین باز اون ویدیو رو هم میتونید ببینید. اول رنگ بیرنگ هست، بعد آرام آرام خلط به رنگ خاکستری در میاد، یه مقداری عفونی شده، بعد به رنگ زرد در میاد که نشان از عفونت هست و بعد رنگ سبز میشه که رنگ سبز خلط نشانه اوج عفونت در فرد هست. حالا بر اساس این میزان عفونت شما میتونید در واقع خودتون تنظیم بفرمایید و خودتون رو درمان کنید با این روش‌های ساده‌ای که بارها و بارها تست شده. پس روش ما برای درمان چرک خشک‌کن نیست، آنتیبیوتیک نیست. روش ما برای درمان اتفاقاً رقیق سازی این خلط و از بین بردن و پاکسازی خلط هست. عزیزان، زمانی که با این مشکل مواجه میشید، این دستورالعملایی که خدمت شما میگم فقط کافیه 2 هفته انجام بدید. 2 هفته با سینوزیت خداحافظی میکنید. برای درمان 2 هفته‌ای، در این 2 هفته عزیزان سعی بکنید اگر خلط شما رنگی هست، یعنی عفونت فعالی دارید، فرآورده‌های حیوانی رو به حداقل برسونید، خصوصا لبنی و گوشتی به مدت 2 هفته و 90% غذاهاتون گیاهی باشه در طول دوره درمان. نکته دوم، یه قطره بینی به شما میگم، این قطره بینی رو بسازید و در بینی خودتون بچکانید به راحتی. نصف استکان عرق نعنا، یه قاشق مرباخوری عسل داخلش خوب حل بکنید، محلولی دست بیاد و این محلول رو صبح ظهر شب در بینیتون بچکونید، هر بار 5 قطره با فاصله 1 دقیقه 1 دقیقه، یعنی یه قطره در این، یه قطره در این بینی و 1 دقیقه صبر میکنید، قطره دوم 1 دقیقه صبر میکنید، قطره سوم، 5 قطره 5 دقیقه. ممکنه مقدار درد بگیره این ناحیه‌ها، اینها رو با روغن زیتون ماساژ بدید، ناحیه سینوساتون رو ماساژ بدید و در طی این دورانی که این کار رو انجام میدید خلط شما ممکنه زیاد بشه. این طبیعی هست چون داره رقیق میشه و دفع میشه. اگر عرق نعنا دسترسی نداشتید میتونید یک نعنای تازه تهیه بکنید و به صورت بسیار غلیظی بجوشونید، جوشانده نعنا رو نصف استکان و 1 قاشق مرباخوری عسل حل کنید، این کار رو انجام بدید. و اگر باز هم دسترسی نداشتید از روغن سیاه‌دانه میتونید استفاده بفرمایید. روغن سیاه‌دانه رو
یه قطره در هر سوراخ بینی بچکانید هر شب و به مدت 2 هفته این کار رو انجام بدید و قبل از اینکه میخواین روغن رو بچکانید اگر این کاری که میگم انجام بدید خیلی بهتر هست. یه بخور گرم، بخور کمک میکنه که خلطی که در این ناحیه حالت چسبناک پیدا کرده و در سفت شده این باز بشه. بخوری که میتونه از گیاه بابونه باشه، بسیار گیاه خوبی هست، یک مشت بابونه رو میریزید، یا اینکه لاواند یا اسطقدوس میریزید میجوشونید در حالی که در حال جوش هست، این رو میارید جلو بینیتون قرار میدید، 15 دقیقه آرام آرام نفس میکشید و تمام این ناحیه رو کمک میکنه به بازسازی و باز کردن سینوس ها و ذوب کردن خلط. برای کودکانتون میتونید از روغن بنفشه که روغن لطیفتری هست استفاده کنید و در بینی بچکانید. عزیزانی که حتی لوزه سوم داشتن با این برنامه و دستورالعمل لوزهشون هم برطرف شده. کسانی که بچه‌هایی که تو خواب خور و پف میکنن یا دیدیم که مثلا صداشون تغییر کرده، اینها این دستورالعمل رو اگر انجام بدن به علاوه 2-3 تا نکته ریز که اونها رو در سایت خواهیم گذاشت، میتونید مطالعه بکنید در سایت دکتر گرین لایف که سایت ما هست، اونجا مقالش رو خواهیم گذاشت. عزیزان برای درمان 2 هفته‌ای خودتون سعی بکنید در طول مدت قند و شکر و هر چیزی که داخلش شکر داره استفاده نکنید، چون قند و شکر غذای میکروب ها هستند و در آزمایشگاه میکروب ها رو که میخوان رشد بدن تو محیط رشدشون گلوکوز میریزن، قند میریزن تا خوب رشد کنن. وقتی قند رو از رژیم غذاییتون حذف بکنید و به جاش عسل بذارید و قندهای طبیعی، این کمک میکنه به درمان عفونت خصوصا در ناحیه سینوس ها. در طی این 2 هفته چند تا کار دیگر هم انجام بدید. روزی 2 تا 3 لیوان شربت عسل میل بفرمایید. آب 1 لیوان، عسل طبیعی 1 قاشق، لیمو ترش تازه 1 دونه کوچک یا 1 قاشق غذاخوری و اینو حل بکنید. صبح ظهر شب آرام آرام میل بفرمایید. در طی این 2 هفته اگر شما کمی ورزش بکنید گردش خونتون سریع میشه و خون رسانی بیشتری به صورت انجام میشه. دیدید وقتی ورزش میکنید صورت سرخ میشه؟ این یعنی چی؟ یعنی خون به گردش افتاده و خون اومده در صورت و این گردش خون باعث میشه که گرما ایجاد میکنه در این ناحیه و این حرارت و گرما خلطی که سفت شده، خلط بلغمی که مثل سفیده تخم‌مرغ بود حالا سفت شده و ایجاد مشکل کرده، شروع میکنه به ذوب کردنش و این همون چیزیه که ما میخوایم. پس ورزش در حدی که عرق بکنید، ضربان قلبتون بره بالا، صورتتون سرخ بشه و به شرطی که بلافاصله بعد از ورزش برید استحمام و حمام بگیرید و زیر دوش آب گرم اجازه بدید تمام این در واقع رسوبات بلغم باز بشه و خارج بشه. عزیزانی که امکان و دسترسی به حمام‌های سنتی رو دارند حتما استفاده کنید. عزیزان حمام‌های قدیم ما درمانگاه بود، یه بیمارستانی بود که تمام این خلط بلغم رو در تن ذوب میکرد و اجازه نمیداد این خلط درون بدن ما بیماری ایجاد بکنه. بدن آرام آرام گرم میشد. 2-3 ساعت در حمام بودن، تفریح میکردن، نوشیدنی میخوردن، جلساتی داشتن در حمام و حمام‌های سنتی از زمانی که تخریب شدن بیماری‌ها روز به روز بیشتر و بیشتر شدن. حالا اگر شرایطی دارید که بسازید به سبک سنتی و معماری سنتی، ممکن عزیزان باشن بتونن و این حمام‌ها رو احیا بکنن که واقعا ارزشمنده برای پیشگیری و درمان خیلی از بیماری‌ها. در طی این 2 هفته یک دمنوش بسیار خوب این رو هم میل بکنید. دمنوش دارچین و زنجبیل، 1 قاشق مربا خوری دارچین، نصف قاشق مربا خوری زنجبیل توی 2 لیوان آب جوش 1 ربع دم بکشه، گرم گرم اینو میل بفرمایید، خصوصا در شبانگاه. چرا در شب؟ به خاطر که شب بلغم در تن زیاد میشه، شب مزاجش سرد هست و خلط بلغم افزایش پیدا میکنه. در شب سردی نباید زیاد بخورید، باید شب رو بیشتر غذاهای معتدل و گرم مصرف بکنید. این دمنوش رو در شب میل بفرمایید. یک نکته مهم دیگه هم خدمت شما عرض کنم، در طی این 2 هفته سعی کنید روزانه 6 لیوان آب میل بکنید، نه آب یخ، آب حتی الامکان ولر. چرا؟ به خاطری که ما قصدمون اینه که خلط رو رقیق بکنیم و نمیخوایم این خلط سفت بشه. وقتی که مایعات و اندازه به بدن برسه شروع میشه به رقیق سازی اخلاط. اگر ما آب کم بخوریم دچار غلظت خون و غلظت اخلاط میشیم. بنابراین آب نیم ساعت قبل غذا 1 لیوان، 2.5 ساعت بعد غذا 1 لیوان
استفاده بفرمایید که کمک بکنه به رقیق سازی خلط و دفع خلط. عزیزان، برای درمان سینوزیت و خلط پشت حلق این نکات ساده‌ای که گفتم کاملا شما رو بی‌نیاز میکنه از مراجعه به هر پزشکی و هر هزینه اضافی. با همین روش‌های ساده میتونید درمان کنید. چند تا نکته برای پیشگیری بگم که چیکار بکنید اصلا به این سینوزیت مبتلا نشین. اول از همه این کله کچل این در واقع جمجمه رو که شما مودار و خوش‌تیپ هستین باید بپوشونید در موقع هوای سرد، خصوصا ناحیه پیشونی، خصوصا خانم ها زمانی که هوا سرد هست و این باعث این پیشونی بسته باشه. و کلاه از فرهنگ های قدیم تمام در واقع مملکت های با تمدن و اصیل بوده. ایرانیان قدیم کلاه میذاشتن و اماکنی مثل هند، مثل کشورهای مختلف با تمدن یه شالها یا کلاههایی به سر میبستن. این از لحاظ طبی بسیار مؤثر بوده و هست. بنابراین کلاه بذارید سر خودتون و با خیال راحت، خصوصا زمانی که در معرض باد سرد هستید، کولر، یا زمانی که شب میخواید بخوابید و کولر روشنه، یا اینکه در معرض یک عبور و مرور هوایی مثل نزدیک پنجره هستید، یک کلاه شبخواب استفاده بفرمایید. حتی جنسش بهتره از جنس پشم طبیعی باشه یا اینکه در واقع جنس‌های الیاف طبیعی باشه که خیلی برای سلامتی بهتر هست. نکته بعد برای پیشگیری از سینوزیت، عزیزان سعی کنید هر موقع که میرید دستای خودتون رو بشورید کمی آب رو تو بینی ببرید و بینی خودتون رو شستشو بدید که این یکی از آداب قدیمی و جزو اون اصول و مبانی خوب طب سنتی ایرانی هم بوده. آب رو سعی بکنید در واقع داخل بینی خودتون ببرید. حالا اگر میخواین ویژه بهش برسید بهتره که از سرم فیزیولوژی یا در واقع ترکیبی از آب و نمک خودتون بسازید در منزل، ولی باید شوریش به اندازه شوری تقریبا اشک چشم باشه که حدوداً 4% هست. یه لیوان آب و یه قاشق چایخوری نمک رو توش حل بکنید و صبح که از خواب بلند میشید این محلول رو داخل بینی بکشید طوری که وارد حلقتون بشه. از یکی رو بگیرید از یک سوراخ بینی و بعد اون یکی، کاملا این منافذ شستشو پیدا میکنه و ضد عفونی میشه، چون این منافذ در معرض هوا با قارچ ها، باکتری ها و ویروس ها هست. اگر شما ضد عفونی بکنید بسیار کم سرما میخورید و بسیار کم دچار حتی بیماری های ریوی میشید. چرا؟ چون اختلالات و عفونت های ریه از بالا شروع میشه. از این ناحیه وقتی تجمع پیدا میکنه و عفونی میشه از پشت وارد حلق و از اونجا به ریه ها میریزه و این خلط عفونیه، وارد معده بشه دچار مشکل میکنه، وارد ریه بشه. همچنین وقتی شما اینجا سرچشمه رو درست بکنید خیلی از مسائل حل میشه. الان یکی از معضلات و گرفتاری های مردم همین بحث سرماخوردگی های زود به زود هست و نمیدونن چیکار بکنن. راهش همین نکات ساده و پیشگیرانه ای هست که خدمت شما میگم. یکی از نکات دیگه هم که خیلی باز توصیه شده استفاده از عطرهای گرم هست، عطرهای طبیعی گرم مثل گل نرگس. عزیزان اینو ما بزرگان ما و حکمای ما توصیه کردن به بویدن گل نرگس. گل نرگس رو حتما در فصل خودش در فصل سرد هم هست ببویید و گرمای بویایی که این گل ایجاد میکنه در انسان اثرات بسیار خارق‌العاده و جالبی داره روی آرامش، روی اعصاب و روی خلط اضافی که این رو در واقع باعث میشه که اجازه نده که این خلط سفت بشه و ایجاد سرماخوردگی و عفونت سینوسی بکنه. بنابراین بویدن گل‌های گرم، عصاره نعنا، گل محمدی، گل مریم، گل‌های طبیعی، منظورمون اصلاً ادکلون‌ها و عطرهای شیمیایی نیست. این هم بسیار کمک میکنه به پیشگیری و درمان سینوزیت، سرماخوردگی و بیماری‌های عفونی فصل سرما. عزیزانی که خیلی سرفه میکنن، این نکته رو به ذهنم رسید بگم خدمت شما، چون خیلی با ما مراجعه میکنن میگه از سرفه بچم کلافه شده اینقدری که سرفه میکنه. خیلی وقتا عزیزان سرفه به خاطر تحریک ناحیه حلق هست که توسط همین خلط مزاحم بلغم ایجاد میشه. بنابراین نکاتی که گفتم برای درمان سینوزیت میتونه کمک بکنه به درمان سرفه های کلافه کننده عزیزانتون. برای بهبود و درمان خودمون حتما باعث سیستم ایمنیمون تقویت بشه و الان علم اثبات کرده تقویت سیستم ایمنی ارتباط مستقیمی با آرامش داره.
آرامش ذهن. کسانی که استرس دارن، عصبی هستن، بی‌مورد میرنجن، زود رنج هستن، اینها سیستم ایمنیشون ضعیف میشه و تون دچار بیماری میشن. میگن ما سالی چند بار سرما میخوریم به خاطر که آرامش ندارید. ما یه توصیه همیشه میکنیم و در اینجا تکرار میکنم، راهکارهای آرامش ذهنتون رو برید از چنل های جناب پروفسور دانش استفاده بکنید. تحت عنوان سلامت ذهن میتونید مراجعه بکنید و راهکارهایی رو آموزش میدن بسیار زیبا و جالب هست. شاد و سالم و پیروز باشید. خدا نگهدار.